و باز هم سلام دوست گلم. چند روز پیش توی وبگردی یه سایتی چشممو گرفت به نام N8N. NBN بهتر نبود، نمیدونم، بگذاریم. حالا چرا جذاب بود برام؟ چون اینجا شما میتونید با استفاده از مدل هوش مصنوعی خودتون یه دستیار در سطح وب بسازید و خیلی از عملیات‌های وب رو به راحتی اتوماسیون سازی کنید و با استفاده از ابزارهای مختلف این سرویس حجم کارهاتون رو کاهش بدید. اشتباه نکنید، ویدئوی امروز درباره N8N نیست، ولی احتمالاً در آینده براش ویدئو میسازم، چون با یکم خلاقیت پلن‌های بی‌نهایتی میشه پیاده کرد. زمانی که داشتم با N8N کار می‌کردم یه ترفند باحال زد به ذهنم. من وقتی دیدم توی سطح وب میشه همچین چیزی پیاده کرد، پس چرا روی لوکال ماشین نشه؟ هرچند کوچیک، ولی وقتی پیاده شد دیدم خیلی هیجان انگیز و کاربردی از آب در اومد و دوست داشتم با شما به اشتراک بذارم. بریم سراغ اپ تا بیشتر توضیح بدم. یه اپ جمع و جور با پایتون نوشتم و کلید ترکیبی کنترل F1 رو برای شورتکاتش گذاشتم که هر موقع نیازش داشتم مثل یه دستیار روی صفحه ظاهر بشه و درخواستم رو بهش بدم. بریم یه محکش بزنیم و چند تا درخواست بهش بدیم. برای درخواست اول مثلا فیسبوک رو برام باز کن. برای درخواست دوم به عنوان مثال کنترل پنل صدا، و اگه برنامه رو با دسترسی ادمنستریتور بازش کنید میتونید درخواستای بالاتر هم ازش بخواید. به عنوان مثال فایروال خصوصی رو برام خاموش کن. کامندش رو برامون نوشت و ما فایروال پرایوت خاموش شد. اوکی، بریم سناریوی این اپلیکیشن رو براتون توضیح بدم. این تمام سناریویی هست که حین برنامه اتفاق میفته. من میتونم بگم محدودیت این سناریو فقط و فقط به خلاقیت شما محدود میشه. به عنوان اینپوت ما چت یا هر ایونتی که داخل سیستم رخ میده رو میتونیم در نظر بگیریم. بعد از اون ایجنت یا همون مجری ما ایونت یا مسیج کاربر رو به LLM یا هوش مصنوعی منتقل میکنه. بعد از پردازش اون ایونت یا مسیج یه درخواست یا کامند سمت ایجنت برمیگرده و ایجنت اون کامند پلی میوزیک، فیسبوک، CMD حالا و غیره رو اجرا میکنه و ما در قالب اوتپوت اونو مشاهده میکنیم. من باز هم تاکید میکنم که شما این سناریو رو به دلخواه خودتون میتونید به هر روش دیگه پیاده کنید. مثلا یه حافظه بهش اضافه کنید تا بتونید درخواست‌های قبلی رو هم داخل کنید و بهش بگید آخرین آهنگی که گوش دادم رو برام پلی کن. و اما کد. قبل از اینکه اسکریپت رو توضیح بدم من یه نکته اشاره کنم که ما نیاز به یک API یا یک LLM روی سیستم شما داریم که درخواستایی که از سمت کاربر میاد رو به LLM یا همون هوش مصنوعی بدیم تا برامون پردازش کنه و کامند رو برامون برگردونه. و در نهایت که پایتون رو مسلما روی سیستمتون نصب دارید. بریم سراغ کد. اول از همه چند تا وریبل داریم. وریبل اول همون آدرس سرورمونه، وریبل دوم همون رجکسیه که قراره کامند پاورشل رو از ریسپانسی که از LLM برامون برگشته جدا کنه، و وریبل سوم همون استایلیه که روی فرم پیاده شده و میتونید به سلیقه خودتون رو بنویسید. بعد از اون فانکشن اینیت و اینیت یو آی رو داریم برای پیاده سازی کلاس و همون فرم مد نظرمون. حالا اگه بخوایم طبق همون سناریویی که تعریف کردیم پیش بریم، زمانی که کاربر اون درخواست رو مینویسه و دکمه اکزیکیوت رو میزنه یه تکسی سمت اسکریپت ارسال میشه که بعد از استریپ کردنش داخل یه وریبل میریزیم و سمت فانکشن get AI command میفرستیمش. داخل این فانکشن بعد از اینکه درخواست request.post رو درست کردیم یه سیستم پرامپت می نویسیم provide only valid PowerShell command no explanation. یه کامند پاورشل برام بنویس بدون هیچ توضیح اضافی، و بعد از اون پرامپت کاربر رو با رول یوزر داخلش قرار میدیم و بعد از ارسال از قسمت choices messages content اون ریسپانس LLM رو میگیریم و داخل کانتنت میریزیم
حالا بازم برای اینکه مطمئن بشیم اون کامند پاورشل رو از اون ریسپانس LLM دریافت میکنیم، باز هم با رجکس اون قسمت کانتنت رو جدا میکنیم و به صورت کامند و یه ترو برمیگردونیم. وقتی از get AI کامند ریسپانس رو گرفتیم، دو تا حالت داره، success true یا false، یعنی LLM پاسخ داده یا خیر. به هر دلیلی کانکشن بس نشده یا هر اتفاقی افتاده LLM پاسخ رو نداده. در صورتی که فالس باشه، درخواست کاربر به همراه یک ضربدر وارد جدول میشن و ارور ریسپانسمون زیر ضربدر به صورت تول تیپ ذخیره میشه. و اما قسمت ساکسس پلن، این کامندی که از AI برگشته وارد فانکشن execute shell کامند میشه و توسط ساب پروسس اجرا و خروجی اون به صورت اوتپوت برمیگرده. زمانی که خروجی برگشت، اوتپوت و اگزیت کد پاورشل داخل جدول ذخیره میشه و این روند تا به انتهای برنامه، تا زمانی که کاربر برنامه رو ببنده، ادامه خواهد داشت. خب دوستان، امیدوارم از این ویدیو استفاده کامل رو برده باشید. حتما توی کامنت ها برام بنویسید شما چه سناریوی دیگه‌ای با LLM خودتون پیاده کردید و تا ویدیوهای بعد see you around.